افتاد درختی و نگاهی به تبر کرد، بر روی تبر نه که بر آن دسته نظر کرد. دیدش که همان شاخه نورسته دیروز همدست تبر گشته و از ریشه سفر کرد. گفتا به تبر خنده‌ات از چیست عزیزم، گر هم هنری هست همان شاخه تر کرد. این درد که می سوزدم از زخم تبر نیست، خونیست که این تازه نهالم به جگر کرد. پروردمش از شیره جان تا که نیفتد، این زهر که از جام خودش در به جگر کرد. می گفت غم آلود که ای سبز درختان، باید ز عزیزان هم احساس خطر کرد. ولی هممون اون زخمای کاری که خوردیم دقیقاً از نزدیکترین آدم به زندگی بود. آره.